عربستان جدید رو دیدین؟ عربستان مدل بن سلمان رو، جنیفر لوپز بره، بوچلی بره، امینم بره، لینکین پارک بره، نمیدونم تورنمنت گیم بذارن، فستیوال فیلم بذارن، چیزایی که واقعا تا همین چند سال پیش تصورش هم راحت نبود. همین مارمزون تلویزیون‌های عربستان 9 تا 10 تا سریال دارن پخش میکنن. یکیش سریال معاویه است که حالا خیلی توجه گرفته و اینا، ولی توی جامعه‌ای که من فکر میکردم خیلی سلفی تر از این حرفا باشه که مثلا در ماه عبادت خدا اینقدر مصرف کننده برای نمایش و درام و صنعت سرگرمی داشته باشن، اونم جامعه‌ای که قرنها میگن از شادی اصلا انگار متنفر بود، اصلا نگاهش همش به گذشته بود، حالا انگار سرا توش چرخیده به سمت آینده. توی کشوری که چند دهه پیش رادیو تلویزیون ملی رو انگار شاهشون کشتنش. خیلی به نظر میرسه عوض شده عربستان، در حالی که از یه نظرهای هم واقعا هیچی عوض نشده. سیستم همونه، حکومت همونه، مدل حکومت همچنان همون پادشاهی مطلقه است. اصلا مدل حکومت که هیچی، خاندانی که داره حکومت میکنه همون خانوادن هنوز. پس چطوری؟ چی شده؟ چه اتفاقی افتاده؟ این ویدیو تمرکزمونم بیشتر میخوایم بذاریم روی نیمه دوم قرن 20، یعنی از بعد جنگ جهانی دوم تا 11 سپتامبر. تمرکز اونجاست. هدفمون اینه که این ملتی رو که اینقدر به ما نزدیکه و تاریخی اینقدر گره خورده با ایران، اینا رو یک کمی بهتر بشناسیم، به خاطر اینکه به شکل عجیبی هرچی جلوتر رفتیم بریم درباره اینها هم خیلی خیلی کم میدونیم. اولین پادشاه عربستان ملک عبدالعزیزه یا ملک سعود اونطوری که میگفته. ملک عبدالعزیز مؤسس پادشاهی سعودی، از 1902 تا 53 حکومت کرد، نیم قرن، بسیار طولانی و خیلی مؤثر، اینطوری که وقتی که مرد کل کشورهای عربی عزای عمومی اعلام کردن. این داستان ویدیوی ما حالا مال بعد از جنگ جهانی دومه، ولی از عبدالعزیز باید شروع بکنیم. چرا؟ به خاطر اینکه میگم عربستان رو ایشون بنیان گذاشت، منتها تغییرات مهم بعد از جنگ جهانی دوم اتفاق افتاد. جنگ جهانی دوم یک کاری که کرد این بود که دیگه بریتانیا عملاً پاش از خیلی از جاهای دنیا جمع شد، از هند و از آفریقا و البته از عربستان. در واقع در بسیاری از جاهای مهم دنیا درسترش اینه که اینطوری بگیم که ایالات متحده آمد به عنوان ابرقدرت جدید جایگزین و جانشین امپراتوری بریتانیا شد. عربستان البته از قبل از جنگ جهانی دوم مهم شده بود. از اواخر دهه 30 معلوم شده بود که در عربستان نفت هست. برای همینم آلمان و ایتالیا تشویقش میکردن که بیاد و به اونها بپیونده. هیتلر میگفت به پادشاهشون که بیا با ما، من تو رو سرور همه جهان عرب میکنم. در دوره‌ای که یادمون باشه امپراتوری عثمانی از هم پاشیده، عثمانی که هم عربا رو داره، هم ترکا، یعنی داشته، هم ترکا رو داشته، هم کلیای دیگر رو داشته. حالا ترکا شدن یک کشور، عرباش ولی یک کشور نشدن. حاشیه خلیج فارس رفته به یک معنی دست بریتانیا، بقیه هم تیکه تیکه شدن، هر جا سعی کردن یه ملت جدیدی درست کنن، به گرفتاری خوردن که گرفتاری که تا همین امروز هم به یک معنی ادامه داره دیگه، در عراق و در سوریه و در جاهای دیگه در منطقه شامات و خلاص. در اون دوره مهم به این آدم مهم عبدالعزیز پیشنهاد میشه، به آدمی که نیم قرن شاه عربستانه، آدمی که سومین حرکت خاندان سعود رو برای گرفتن قدرت رهبری کرده و موفق شده. دوتای اول موفق نبودن، ایشون موفق شده، کشور رو تأسیس کرده و بعد از قبل از جنگ اول تا بعد از جنگ دوم خودش رو قدرت بوده. طولانیه، از زمان مظفرالدین شاه تا بعد از 28 مرداد. بنیانگذار بود، میگم 2 بار قبلش تلاش کرده بودن نشده بود، ایشون اومده بود یه کاری کنه که بشه. رفته بود با 40 نفر از بستگانش میگن شروع کرده بود به شمشیر زدن و گرفتن و اینها، و با کمک انگلیسی‌ها بعدم در جنگ جهانی اول با انگلیس متحد شد علیه عثمانی که دشمن مشترکشون بود. یکی یکی قبایل رو گرفتن و با همون کمک مالی و تسلیحاتی بریتانیا آخرش هم حسین شریف مکه رو شکست دادن. 700 سال خاندان هاشم حکومت میکردن به مکه
اونا رو از اونجا انداختن بیرون، نهایتاً شدن حاکم بر کل عربستان. منتها گفتیم رابطهش با انگلیس خوب بود. این رابطه خوب دردسرم براش داشت. از همون اول براش دردسر داشت. چرا؟ به خاطر اینکه اینا تنها که نبودن که اومدن حکومت رو گرفتن. اینا متحدین مهمی داشتن آل سعود از همون موقع به نام وهابی ها. مسلمانای خیلی سفت، افراطی، قبلا دربارشون صحبت کردیم، از قبل از تأسیس متحد آل سعود بودن. از اولین باری که سعودی ها رفتن برای قدرت در قرن 18 با هم بودن، در دوره ناموفق دوم با هم بودن. این هر دو دوره رو ترکای عثمانی تونستن سرکوب کنن، گرفتن، رهبرشون هم گردن زدن. میگن گردن که می‌خواستن بزنن، رادیو رو هم روشن کردن، موزیک پخشه که این عذاب هم بکشه موقع اجرای حکم، چون آدمای متعصبی بودن و مخالف رادیو و موزیک و همه چی. خلاصه حالا برای دور سوم که سعودی ها دور برداشتن برای قدرت، نقش وهابی ها بیشتر هم شده بود. سخت افزار سعودی بود، شمشیر سعودی بود، نرم افزار وهابی بود. ایده ها و مکتب و اینا از وهابی بود. منتها وهابیا ایده و نرم افزار ایناشون همون برای مبارزه و اینا خوب بود. بعدش که دیگه همه جا رو گرفتن، اداره کردن مملکت نرم افزار دیگری می‌خواست که وهابیا نه تنها نداشتن، بلکه در واقع باهاش مشکل داشتن. مخصوصا که میگم آل سعود رفته بود دنبال رابطه با غرب و اینا اصلا همچی چیزی رو نمیتونستن بپذیرن. کار حتی به درگیری هم کشید. منتها تا وقتی ملک عبدالعزیز بود، باج اینا رو میداد و مدیریتشون میکرد و اینها به سختی ولی انجام میداد. در عربستانی که میگم باجشون رو میداد، نه که عربستان مثل الان خیلی ثروتمند بود، در عربستانی که درآمدش از حج بود عمدتاً، نفت نداشت. نفت عربستان خیلی دیر کشف شد. 30 سال بعد از ایران کشف شد. حالا ایران هم تو اون 30 سال اینطوری نبود که بگیم پول پارو میکنه، داستانش رو قبلا تعریف کردیم. ولی همین تأخیر 3 دهه‌ای اتفاقا تفاوت‌های جالبی رو باعث شده. همین تأخیر 3 دهه‌ای در کشف نفت در عربستان یه عاملی بود که برخلاف ایران که نفتش رو انگلیسی‌ها گرفتن از اول، در عربستان از اول آمریکایی‌ها اومدن توی بازی. آمریکایی‌ها بودن که نفت رو پیدا کردن. خود عبدالعزیز هم از این حاکمایی بود که دنبال گزینه‌های جدید بود برای دوستی و اتحاد و اینا. استقبال هم می‌کرد از اینکه آمریکا رو بکشه اینجا. اصلا شرکت نفت عربستان که درست شد، در عربستان که شرکت نفت درست شد، آرامکو بود. عربیان امریکن اویل کامپانی بود. تو ایران انگلو پرشین اویل کامپانی بود. شرکت نفت ایران و انگلیس بود. اونجا عربستان و آمریکا بود. و خلاصه عربستان اینطوری شد یک صادرکننده بزرگ نفتی که بیشترش هم در شرق عربستانه، همون جایی که جمعیت شیعش هم بیشتره. خلاصه جنگ جهانی دوم شد، عربستان هم اومد مثل ایران اعلام بی‌طرفی کرد در ظاهر، هرچند در عمل به آمریکا همون موقع اجازه داد بیاد پایگاه بزنه در زهران و این شد یک نقطه مهم دیگری در همکاری عربستان با آمریکا. از این جهت دیگه عربستان داره برای آمریکا یک اهمیت استراتژیکی پیدا میکنه. شروع میکنه کمک مالی کردن آمریکا به عربستان. سفیر تعیین میکنه در عربستان. یک آمریکایی متولد سیدای لبنان رو، یعنی آدمی که عربی بلده، فرهنگ عربی اسلامی بلده، بعد از اونور در 2 جنگ جهانی افسر بوده، جنگیده، اینا یعنی آدم مهمیه، اینو میذارن سفیر و اینم میشه از معماران رابطه عربستان و آمریکا و از کسایی که در یک لحظه تاریخی، در یک ملاقات تاریخی، یک لحظه اساسی اواخر جنگ حضور داره و برای ما تعریفش کرده. کدوم لحظه؟ در دیدار تاریخی ملک عبدالعزیز و روزولت. FDR روزولت داره از کنفرانس یالتا برمیگرده، رفتن اونجا نشستن با چرچیل و استالین و اینا، دیگه رهبران پیروز جنگن، رفتن قرار گذاشتن که بعد جنگ چیکار کنیم، آلمان رو چطوری تقسیم کنیم، با نازی‌ها چیکار کنیم و اینا. برگشتن روزولت میگه که من میخوام شاه عربستان رو برم ببینم. همون روزولتی که وقتی در تهران آمده بود شاه جوان ایران رو چند دقیقه فقط دید. به عربستان اون موقع نگاهش اینطوریه که میگه میخوام برم ببینم و میره و 5 ساعت جلسه اختصاصی داره. البته توضیح دادم دیگه، ایران نفتش اون موقع اصلا دست انگلیسه، کلا هم سنتی جای انگلیسه. عربستان برنامه براش برنامه دیگریه و آمریکا میخواد بره. این میشه که خلاصه قرار میذارن همدیگه رو ببینن. کجا؟ اینجا وسط کانال سوئز، روی یک ناو آمریکایی، روی کشتی آمریکایی، رئیس جمهور قدرتمند آمریکا که داره جنگ رو میبره، جنگ جهانی دوم رو، میاد با شاه کهنکار عربستان
دیدار میکنه در روز ولنتاین سال 45 1945. این دیدار تاریخی سنگ بنای رابطه عربستان و آمریکا رو همین دیدار میگذاره تا امروز. دیدار برای چیه؟ یعنی عربستان دنبال چیه؟ عربستان موضوعات مهمی که روی میز داره، یکی حاکمیت ملی عربستان، یعنی استقلال عربستان اصلا، و دو هم مسئله فلسطینه که اون موقع سر و صداش بلند شده. آمریکا هم مسئله اسرائیل براش مهمه از همون موقع، و البته داستان نفت. جلسه هم خوب پیش میره، یعنی هم نفت رو توافق میکنن، هم استقلال عربستان رو توافق میکنن، هم پشتبندش حکومت‌های عربی مستقل در سوریه و لبنان رو توافق میکنن. یعنی ملک عبدالعزیز میتونه اون چیزی رو که میخواد بگیره که سوریه، لبنان حکومت‌های عربی مستقل داشته باشن. درباره نفت هم اون چیزی رو که روزولت میخواد بهش میده که انرژی آمریکا خلاصه توسط عربستان تأمین بشه. همین ملاقاته که همین توافقی که دسترسی آمریکا رو به نفت عربستان تضمین میکنه. ولی درباره موضوع دیگه، یعنی مسئله اسرائیل، توافقشون نمیشه، یا مسئله فلسطین توافقشون نمیشه. کلا هم حالا میبینیم موضع شدید ضد اسرائیلی دارن شاههای عربستان اون دهه‌ها. آمریکا میخواد بیاد اینجا برای اسرائیل امتیازاتی بگیره که بتونه یک کشور مستقل تشکیل بده و اینا. عربستان رد میکنه. عبدالعزیز میگه که اصلا هولوکاست رو هر کسی که همون بلای هولوکاست رو سر اینا آورده خودش باید تاوانش رو بده. چرا عربا باید هزینه بدن؟ مگه آلمانیای مسیحی نکردن؟ تو همون راینلند، جاش هم مشخص میکنه، میگه تو همون راینلند یه جایی بدن به یهودی‌ها. روزولت میگه که بابا این همه مثلا شما عربا اینجا سرزمین دارین و یه مقدارش هم بدین به اینا. میگه نه، سفت میگه نه، این مسئله رو، یعنی اونجا به توافق نمیتونن برسن. نهایتاً روزولت شفاهی متعهد میشه که آمریکا اگر درباره فلسطین خواست سیاستش رو عوض بکنه با عرب مشورت خواهد کرد. منتها خب خود روزولت میدونیم کمی بعد از این جلسه میمیره. بعد از 12 سال ریاست جمهوری، 4 دوره انتخاب شدن، از دنیا میره. عبدالعزیز البته میمونه، 8 سال دیگه هم میمونه و حکومت میکنه و کارهای بزرگی میکنه. ملک عبدالعزیز بنیانگذاریه که قبایل عربستان رو یکی یکی گرفت، عربستان رو کشور کرد، حاکمیتش رو و استقلالش رو تضمین کرد، براش متحدین قوی پیدا کرد. هم حالا قبایل رو میگم جمع کرد، از داخل متحد کرد، هم متحدین خارجی پیدا کرد و بعدم کشور رو در مسیر به دست آوردن ثروت عظیمی انداخت. ضمن اینکه وهابی ها رو هم تونست کنترل کنه. در طول تاریخ آل سعود حالا میبینیم مدیریت رابطه با وهابی ها یکی از کارهای مهمیه که نشون میده که یک پادشاه چقدر در پیشبرد سیاستاش موفق هست یا نه، اصلا میتونه موفق بشه یا نه. و از این نظر ملک عبدالعزیز خیلی موفق بود. آدمی که میگن وقتی با 40 تا فامیلاش شمشیر برداشتن برن فتوحات، 27 سالش بود. الان که داشت میمرد نزدیک 80 سالش بود و حکومتش انقدر دوام داشت، انقدر خاندانش گستردگی داشت که تا همین امروز 2025 پادشاه‌های عربستان، تا همین امروز هر کی شاه عربستان شده و هست، همه پسرای خود بزرگوارن. یعنی تا همین امروز شاه عربستان هنوز پسرای خود بنیانگذارشن. و اینا الان ما نگاه میکنیم باز ممکنه فکر کنیم خب البته طبیعیه، کشور قوی، ثروتمند اینا، ولی اون موقع اصلا معلوم نبود که اینا بتونن نگه دارن. همون تعادل مثلا در وضعیت و کنترل وهابی‌ها رو معلوم نبود بتونن نگه دارن، ولی نگه داشتن. چطوری؟ حالا پادشاه به پادشاه اینا رو یکی یکی بررسی کنیم، بیایم جلو ببینیم کی بودن و چی کار کردن. بعد از عبدالعزیز پادشاه دوم ملک سعوده. ملک سعود از 53 تا 64 حکومت میکنه ولی عملاً کار زیادی نمیکنه. ایشون معروفه به اینکه خیلی ولخرج بود و مهمونیای پرتجمل و پول نفت و به باد بده و خانواده هم ازش خیلی راضی نبودن. اصلا از همون اول شاه شدنش یه خورده داستان داشت. بعد ملک عبدالعزیز جانشین معلوم نبود بتونه اون تعادل رو حفظ بکنه. چالشی بود. اگر انتخاب اشتباهی میکردن وهابی‌ها ممکن بود قدرتشون یهو بیش از اونی بشه که در واقع بشه کار کرد و همه چی برگرده به همون دوره بادیه نشینی، چنانکه اونا خیلی بعدشون هم نمیاد وهابی‌ها. گفتن چیکار کنیم چیکار نکنیم. اینا یه مجلسی تشکیل دادن، بزرگان و اعضای خاندان آل سعود و اینا همه جمع شدن،
2 نفر کاندیدای جانشینی بودن. یکی پسر بزرگه عبدالعزیز بود، سعود، یکی دیگه فیصل، پسر دیگرش بود. فیصل درس خونده بود و کاریزماتیک بود و اینا، همه میدونستن فیصل بهتره، ولی خود عبدالعزیز وصیت کرده بود که پسر بزرگم سعود جانشین من بشه. اینا هم دیگه آخرش حرف مرحوم زمین نذاشتن و ملک سعود شد پادشاه دوم. فیصل رو گذاشتن دست راستش. حالا تا همین امروز هم میبینیم خیلی وقتا تو عربستان یکی پادشاهه ولی قدرت در واقع دست یکی دیگه است، همونطور که امروز هم هست. اون موقع هم ملک سعود پادشاه شد ولی یه بخشی از قدرت رفت دست فیصل. امور سیاسی دست شاه، امور اجرایی دست مثلا فیصل نخست وزیر. 11 سال ملک سعود بود، رابطه دوستانه رو با آمریکا حفظ کرد. در مقابل اسرائیل سفت بود، ایشون هم از کشورهای عربی حمایت میکرد جلوی اسرائیل. گفتم شاه پرخرجی بود و میگم مثلا پول نفتو به باد بده و خرج خورد و خوراک و مهمونیای یه سالش مثلا یه بار 5 میلیون دلار گزارش دادن شده بود و مهمونی بگیره به مهمونا ساعت طلا بده و خلاصه کارهایی که خیلی ناراضی پیدا کرد، هم در خانواده هم در وهابی ها. از اون ور مثلا با جمال عبدالناصر رابطش خوب بود که ناصر رئیس جمهور مصر سکولار بود، از اون ور با شوروی کمونیستی کافر تیک میزد. بعد ناصر اصلا خطرناک بود واسه عربستان. ناصر میگفتش که نفت عربستان، نفتی که عربستان سعودی داره مال همه کشورهای عربه، متعلق به همه اعرابه. پولش نباید فقط صرف عربستان بشه، باید صرف همه عرب ها بشه. این ملک سعود هم در جوابش میگفت بله بله. جواب اینو نمیداد، یه خورده میگن ضعیف بود در مقابلش، اینقدری که صدای خانواده در اومد که آقا نفت مال این و اونه چیه، نفت مال خودمونه، مال عربستان مال خودمونه، مثلا در عربستان باید هزینه بشه. خلاصه شاکی زیاد داشت، انقدری که این ملک سعود رو دکش کردن. رفته بود خارج دکتر و اینا، گفتن دیگه شما همونجا بمون و بر نگرد. عملا کار رو ازش گرفتن. یه مدتی هم مصر رفته بود، از همون پیش جمال عبدالناصر رادیوی انقلابی داشت و اینا، و آخرش هم در تبعید مرد در یونان. در یک اصطلاحاً حالا کودتای آرام درون خانوادگی، این آقای فیصل که نفر دوم بود یا نفر مثلا 1.5 بود، اومد بالاخره نشست روی تخت پادشاهی. پادشاه سوم عربستان ملک فیصل 1964 کارش شروع کرد. میشه اوایل دهه 40 ما. 11 سالشون حکومت کرد. چه حکومتی! 11 سال پر از تغییر و نوسازی و مدرن کردن و زیر و رو کرد عربستان رو با مدرنیزیشن و میگم مثلا اقدامات نوگرایانه و جامعه عربستان رو هم عوض کرد. فیصل از اوناست که خیلی دنبال حرکت‌های نو بود. حالا برای اون موقع عربستان نشانه تحولی نیست که مثلا امینم بیاد اونجا بخونه، که نشانه تحول اینه که بردهداری رو لغو کنن، خسته نباشن. در دهه 60 میلادی، یعنی دهه 40 خورشیدی، هم موقعی که گفتیم در ایران کانون پرورش فکری کودکان و جوانان درست شد، زمان هویدا، تا اون موقع عربستان بردهداری آزاده، رواله. اصلا عربستان بین دوره بین دو جنگ اول و دوم یک مرکز تجارت برده است. تا بعد جنگ جهانی دوم هم برنامه رواله. دیگه فشار خیلی زیاد میشه و اینا. در 1962 ایشون لغوش میکنه. حالا لغوش هم قانونا لغوش میکنه. یه سیستم کفالتی همین امروز هست برای نیروی کار. بعضیا میگن این یه جورایی ادامه همون نظام بردهداری، یه جور بردهداری مدرنه. ولی خلاصه رسما بردهداری رو ایشون برش میداره. $1500 به بردهدارا پول میدن که دیگه حالا برده خرید و فروش نکنن انگار. و بعد میره سراغ ساخت و ساز در عربستان و از اون شاههای پرکار، خودش هم شخصا روزی 12 ساعت 14 ساعت کار بکنه و دیگه چقدر بیمارستان و مدرسه و دانشگاه و اینا بسازن و تا همون دوران ملک فیصل سازمان اوپک درست بشه. و یه پرانتز باز کنم، خیلی برای من اوپک پدیده جالبیه. توی منطقه‌ای که همکاری‌های اینطوری بین کشورها معمولاً تعریف نمیشه، بر همین اوپک استثناء خیلی جالبیه برای من. یک موردیه از این که مثلا آدما، ملت‌ها، دولت‌ها بازی برد رو فهمیدن. کشورهایی که با هم رقابت دارن، رقابت ژئوپلیتیک دارن، یه جایی حتی ممکنه دشمنی با هم داشته باشن، پذیرفتن که نفع ما در اینه که با هم همکاری کنیم، حتی اگر تو این همکاری بعضی وقتا تو بیش از من سود بکنی.
ولی نفعمون در اینه که یه سیستمی درست بکنیم، یه تصمیمی بگیریم که توش ممکنه رقیبمون از ما بیشتر نفع کنه، ولی اشکال نداره ما هم برد میکنیم. یعنی این پدیده یه که مثلا در اروپا یه خورده معمول‌تره دیگه، میبینیم سازمان‌های همکاری و اینا در اروپا یه خورده قدمتش بیشتره، در منطقه ما کمتره که مثلا ایران با یه چیزی موافقت کنه که توش ممکنه عربستان بیش از ایران سود کنه ولی ایران هم سود میکنه و برعکس. ولی اتفاق در اوپک میفته و اوپک سازمانی که توش چند تا از کشورهای خاورمیانه غرب آسیا هستن، ایران و عربستان و کویت و عراق در کنار ونزوئلا، اینا کشورهای بنیانگذار اوپک هستن. یک نمونه نادره به نظر من و نشون میده که کسایی که اون موقع در این کشورها زمامدار بودن یا تصمیمگیر اصلی بودن یه ویژگی‌های خاصی داشتن که همزمانی اینها این اتفاق رو باعث شده. معلوم نیست اگر اون موقع اینو درست نمی‌کردن زمان دیگری اساساً میشده چیزی مثل این درست کرد یا نه. زمانی که فکر می‌کنم زمان تأسیس اوپک، البته ملک فیصل هنوز پادشاه نیست ولی خب تصمیم گیره، شاه ایران هم هست، دیگران هم هستن. اوپک درست میشه برای مدیریت بازار نفت، قیمت نفت حساب کتابی پیدا میکنه، کشورهای صادر کننده نفت منافعشون تأمین تر میشه، درآمد بیشتر نفت، دلارای خارجی و البته با خودش افکار خارجی رو هم میاره توی زندگی عربستانیا. سبک زندگی رو هم شروع میکنه توش یه تغییراتی دادن که البته به مذاق مذهبیای تندرو و وهابیا و اینا خوش نمیاد. بر همینم تو ویدیوی نیکسون یه بار گفتیم که شاه همیشه به آمریکایی‌ها میگفتش که شما عربستان رو اینطوری نبینین، فیصل هست و خوب و اینا درسته، ولی بعد فیصل همه چی ممکنه به هم بخوره. اون موقعی که مخصوصا آمریکای زمان لیندن جانسون دنبال این بود که ایران و عربستان بینشون تنش نباشه، اینا با هم دیگه یه سدی جلوی شوروی درست کنن و اینا بینشون واقعا همش تنش بود، شاه میگفت که شما نباید از عربستان حمایت اضافه بکنید، به خاطر اینکه عربستان وضعیتش الان ثبات داره ولی این ثبات موندنی نیست، ممکنه به هم بریزه. که البته دیدیم تاریخ به ما یه چیز دیگری نشون داد، برعکس نشون داد اون جایی که به نظر میرسید ثبات داره که ایران بود، در واقع جایی بود که ثبات نداشت و عربستان حکومتش نه که بدون مشکل ولی کمابیش رو همون ریل ادامه پیدا کرد. ولی این اختلافات بین ایران و عربستان بود. ایران هم کنترل همه خلیج فارس رو می‌خواست، عربستان کنترل همه شبه جزیره رو می‌خواست و اینا با هم دیگه یه جاهای تلاقی داشت. تو آمریکا این جزئیاتش براش مهم نبوده که مثل کیسینجر میگفت من سر در نمیارم بین ایران و عربستان مثلا رابطه چطوریه، چرا اینطوری و اینا. اون چیزی که برای من مهمه اینه که تو خاورمیانه شوروی نباشه. میگه حالا اینا دیگه تو داستان ویدیوی شاه و نیکسون یه خورده تعریف کردیم. اینا مال زمان فیصله، خیلیاش مال زمان ملک فیصله که در داخل عربستان هم مخالفینی گفتم به این دلیل پیدا کرده. در خارج از عربستان چی؟ یک اتفاق خیلی مهم زمان ایشون جنگ یوم کیپوره، یکی از جنگ‌های سرنوشت ساز اسرائیل و همسایه‌های عربیش. مصر و سوریه حمله کردن به اسرائیل، شکست خوردن. البته آمریکا 2 میلیارد دلار خرج اسرائیل کرد اون موقع که علیه اینها بجنگه. ملک فیصل عصبانی شد، نقطه ضعف آمریکا رو میدونست، نفت، و رفت دنبال این که با تولید کننده های دیگر بزرگ نفت هماهنگ کنن و نفت گرون بشه و اینطوری به آمریکا ضربه بزنن. موافقت هم کردن. قیمت نفت در 1973 4 برابر شد و اومدن گفتن ما کشورهایی رو که از اسرائیل حمایت میکنن تحریم میکنیم. ما به کانادا، به ژاپن، به هلند، به انگلیس، به آمریکا نفت نمیفروشیم. و این آمریکا رو به وحشت انداخت. شوک اول نفتی درست شد، بحران نفتی 73. بنزین تو آمریکا نایاب شد. آمریکا اومد نفت عربستان رو تحریم کرد، گفتش که همپیمانان ما حق ندارن از عربستان نفت بخرن، که ضربه‌ای به عربستان نزد به خاطر اینکه عربستان جمعیت زیادی نداشت، صنعتی نشده بود که مثلا بخواد از این چیزا آسیب خاصی ببینه و این مبارزه رو توش ملک فیصل پیروز شد. معروف ملک فیصل به عنوان شاهی که در این دوره 11 سالش عربستان رو مدرن کرد. از اون حاکمان عربستان بود که پروژهشون مدرنیزاسیونه. خیلی جالبه بر من. از جمله چیزهای جالبی که تو این ویدیو فهمیدم اینه که بیشتر شاههای عربستان رو که داستانشون رو میخونی یا پروژهشون مدرنیزاسیون بود یا زمان شاهیشون یا زمان ولیعهدیشون، بیشترشون تو برنامهشون این بود
تقریبا هیچ کدوم ضد توسعه نبودن و خیلی هاشون حالا به درجات مختلف موفق هم بودن و همچنان هم ادامه داره. یعنی همچنان برندینگشون با همون ایده کلی انجام میشه و همچنان هم جا خیلی زیاد هست، فاصله خیلی زیاد هست. یعنی جا برای توسعه پیدا کردن و مدرن شدن خیلی زیاد داره. 100 سال زمامدارش متحد غربه، سیاسی و اقتصادی دنبال توسعه است، دنبال مدرن کردنه و همچنان وقتی یکی با همین دستور کار میاد بالا میگن یک تحول بزرگه. فیصل از اونا بود که دیگه تحولش واقعا بزرگ بود. بوروکراسی درست کرد، شورای وزیران را انداخت، یه سیستم قضایی مستقل درست کرد، یه شورای 20 نفره درست کرد که فتوا رو دیگه اینا بدن، یه نظمی داشته باشه، سیستم اداری، راهسازی، پروژه های توسعه صنعتی. با اسرائیل خیلی مخالف بود، دنبال اتحاد اسلامی بود، با حمایت غربی ها از اسرائیل مخالف بود، خیلی طرفدار فلسطین بود و بسیار دشمن کمونیسم. و البته که همون پروژه های مدرنیزیشنی که براش محبوبیت آورد، مخالفت های مهمی هم براش ایجاد کرد. سر تأسیس تلویزیون، فیصل اون پادشاهی که تلویزیون ملی درست میکنه تو عربستان، یکی از خود خاندان سعودی علیهش یه قیامی راه انداخت و اینا که سرکوب شد. خود اون طرف هم در درگیری با پلیس کشته شد. این حالا پارک کنیم داشته باشیم. فیصل آموزش رو رایگان کرد، آموزش رو عمومی کرد، درس خوندن زنا و دخترها رو قانونی کرد. خب وهابی‌ها خیلی مخالف بودن، این اهمیتی بهش نمیداد. گفتم رادیو تلویزیون درست کرد، سریال پخش کنن، فیلم پخش کنن، موسیقی پخش بشه، توش عکس زن نشون بدن، خیلی صداشون در اومد و که میگن اصلا برای اینکه اینا رو آرومشون کنه رفت در یکی از جلسه ای از اینایی که آل سعود جمع شده بودن، اینا رادیو روشن کرد، یه خورده آهنگ پخش کرد، اعتراض کردن، بعد اذان پخش کرد، گفت ببین از این رادیو صدای اذان به گوش همه میرسه اینا. ولی خلاصه اینا اعتراضاشون موند و همین اعتراضا آخرش هم کار دستش داد. ملک فیصل شد تنها پادشاه سعودی تا حالا که با ترور تمام شد حکومتش، کشتنش. یه روزی خاندان جمع شدن واسه مراسمی در کاخ، برادرزاده ناتنیش کسی آمد جلوی همچی یه بدن اومد که بره واسه بوس و بغل عربی، اون اسلحه رو کشید و تق و زد و کشتش. قاتلم از نزدیکان همونی بود که گفتم در اعتراض به تلویزیون کشته شده بود. و خلاصه اینطوری پادشاهی ملک فیصل هم تمام شد. بعد از فیصل پادشاه بعدی خالد بود. ملک خالد از 75 تا 82. دورش خیلی طولانی نبود. خودش هم خیلی آدم مثلا بگید خیلی درگیر مثل فیصل برنامه‌ای داشته باشه، فعال باشه، اینا اصلا نبود. ولی از قضا برعکس هرچی اتفاق عجیب و غریب بود تو این دوره افتاد. خودش اول گفت من خیلی به سیاست کاری ندارم و علاقه‌ای ندارم و بیشتر کارهای اجرایی رو مثلا سپورت به فهد که ولیعهدش بود. خودش هم میگن پا شد رفت تو صحرا چادر زد، اصلا به جای اینکه تو قصر بمونه. خیلی با شهر و تمدن و اینا حال نمی‌کرد. از این خسته ها بود، نمیخواست خودش رو درگیر داستان کنه. فهد شد ولیعهد و نخست وزیر و بیشتر کارا هم دست فهد بود یا فهد اونطوری که ما میگفتیم. سیاست‌های خود خالد بیشتر سمت این بود که صفا باشه و دوست باشیم و تو خود عربستان زندانی‌های سیاسی رو عفو کرد و تو منطقه هم خیلی سیسه بزرگ جهان عرب و عراق و سوریه سر آب فرات اختلاف داشتن، اونجا رو حل کنه، مصر و سوریه درگیرن، مثلا اونجا وساطتی کنه، صلحی بکنه، از این داستان. منتها این سیاستاش بودیم، مثلا منش خودش بود و روشش بود و اینا، اوضاع خیلی پرتب و تاب بود برعکس. یعنی از قضای روزگار تو همین 7 سال میگم هر چی اتفاق بود افتاد. این دوره‌ای که انقلاب ایران هم وسط همین دوره است. خود عربستان هم پرماجراست. همون سال 1979 که سال انقلاب ایرانه، هم وهابیای حرکت میزنن، هم شیعه ها، هم یه سری از جوانای عربستان ضد غربی میشن، مسلح میشن. دیگه بعضی از این حرکتات انقدری بزرگه که اسمش قیام میشه یا حالا شورش میشه. معمولا قیام وقتی میگن یا خیزش، یا قیام وقتی میگن که مثلا یه خورده میخوان مثبت باشن، شورش وقتی میگن که یه خورده باهاش بدفازن مثلا.
ما فاز نداریم. اگه میگیم هم کلمه ها رو، این منظورا معمولا پشت انتخاب کلمه‌مون نیست. میخوایم که واقعیت رو تعریف کنیم، یعنی حالا بدون فاز بودن واقعا غیر ممکنه، ولی سعیمون رو میکنیم تا جایی که میشه وزن ارزشی ندیم، ارزش گذاری نکنیم خیلی توی انتخاب کلمه هم. این اعتراضا خلاصه اون موقع بود. اعتراض وهابی‌ها یکیش بود. اعتراض وهابی‌ها چی بود؟ یک گروهی از اینا بودن، اینا جنگاوران قبایل بودن و اینا وهابی شده بودن، خیلی هم در جنگ‌های استقلال علیه عثمانی کمک کرده بودن به ملک عبدالعزیز. بعد که کار تموم شده بود، عبدالعزیز به اینا گفته بود داداشا خسته نباشین، شما دیگه برگردین همون قبایل و روستاها و اونجا که بودین صفا باشه. اینا گفتن که نه، ما شمشیر، ما کلا خیلی شمشیر و اینا هستیم، تازه الان گرم شدیم بریم مبارزه کنیم. سلفی هم بودن و مخالف حضور غربی ها در عربستان و با حضور بریتانیا مخالف بودن. بریتانیایی که خیلی هم حالا دوستی داشت با همین عبدالعزیز. اینا یه بیفی با خاندان سعود و مخصوصا با حکومت عبدالعزیز پیدا کردن که آره اینا دارن از دین برای اهداف دنیایی استفاده میکنن و ما تکلیف داریم که نذاریم و از این داستانا. این شکاف بین وهابی ها و حکومت تا همین امروز هم هست، کم میشه زیاد میشه اینا، ولی هست. حالا آخر ویدیو میگم همین اصلاحات بن سلمان رو هم که نگاه میکنن، خیلی هم میگن که حالا باید دید وهابی ها، این آخوندهای افراطی اونها، این تندروها، اونا چه خواهند کرد، چقدر میذارن این داستان جلو بره، به خاطر اینکه این نزاعیه که همیشه اونجا وجود داشته، این شکافیه که بوده، حالا حتی اگرم نزاع نبوده. اون موقع هم خلاصه اینا گیر دادن به پادشاه و به خاندان سلطنتی که خیلی با غربی‌ها قاطی شدین و اینا کافرن و مردم هم دارن غربی میکنن و اینا. و یک گیرشون هم زمان ملک خالد به ولیعهد بود، به فهد بود که خیلی علاقه به مدرن شدن جامعه داشت و غربگرا حساب میشد و اینا. سال انقلاب ایران یه حرکتی کردن اینا. یکی ظهور کرد، محمد قحطانی، گفتن این مهدی موعوده، قیام کرده، ریختن و مسجد الحرام رو گرفتن و مسلح. یه تعدادی از مردم اونجا موندن، حالا گروگان گرفتن اینا دیگه، وارد جزئیاتش نمیشیم. یه مقدار تو پادکست تعریف کردیم تو اپیزود عربستان از درون. یه درگیری شدیدی شد خلاصه بین نیروهای حکومت و این معترضین، ناراضی ها، شورشی ها. یک هفته درگیر بودن، آخرش دیگه به هر ضرب و زوری بود اومدن اینا سرکوب کردن و کشتن و اینا و داستان رو جمع کردن، در مکه جمع کردن. منتها خبر رسید به شیعه ها در شرق عربستان، اونا هم یه نارضایتی های خودشون داشتن از محدودیت ها و اذیت های حکومت، اونا هم ریختن بیرون. عاشورا هم بود، شیعیان شیعه تر از همیشه، مراسمی و سخنرانی‌های تندی علیه حکومت و تو خیابون تصویرهای آیت الله خمینی ببرن بالا. بعد از انقلاب ایران، تازه انقلاب تو ایران پیروز شده بود با رهبری یک آخوند شیعه، اونجا هم اینطوری شیعه های عربستان بیان بیرون سر صدا. حکومت عربستان واقعا بد ترسید که نکنه ما هم این وسط حالا یارو بشیم. اینا رو هم رفت خلاصه و سرکوب کرد و اینم جمع شد. باز یه گرفتاری دیگه اون موقع بود، همون سال حمله شوروی هم هست به افغانستان، اونم همون ساله. عربستان مثل آمریکا حساس بود به نفوذ کمونیست در منطقه. اینا حالا مذهبی هم داستان براشون مهم بود، سیاسی مهم بود، مذهبی هم براشون مهم بود. حتی فاز ضد اسرائیلیشون هم یه بخشش به خاطر این بود که صهیونیسم رو در پیوند با کمونیسم می‌دیدن. این خودش، این جمله‌ای که من الان گفتم نشونمون میده که چقدر دنیا از اون موقع تا امروز عوض شده. ولی خلاصه در این مبارزه با اشغال شوروی، اینا گفتن حالا افغان‌ها باید با اشغال شوروی مبارزه کنن. یه عده‌ای در عربستان گفتن باید بریم کمکشون کنیم. خود عربستان خیلی کمک کرد به مقاومت افغانستانی‌ها. عربستان کمک کرد، مالی، سلاح، به اندازه آمریکا. آمریکا میگن 3 میلیارد دلار، عربستان هم 3 میلیارد دلار هزینه کرد. ولی از عربستان فقط پول و اسلحه نرفت، داستان ادامه پیدا کرد. انقدری که شما ته همین خطو بگیری 20 سال بیای جلو، همین کمک‌های عربستان به مجاهدینی که دارن علیه شوروی می‌جنگن، همین رو 20 سال بیای جلو، میرسی به هواپیماهای یا جوونایی بودن در عربستان که گفتن اسلام در خطره، کفر حمله کرده، ما باید بریم به جنگ. رفتن افغانستان به جنگ. کی رفت؟ از جمله اینها پسر جوان 22 ساله آرام و
اونطوری که اون موقع میگفتن لطیف و بی‌آزاری به نام آقای اسامه بن لادن. اینم پا شد رفت افغانستان. اینطوری شد که رفت افغانستان. این ایده ها از کجا به این جوانای عربستان رسیده بود؟ اینم باز از یه نظر که برگردید تقصیر خود حکومت بود. یعنی حالا تقصیر که در واقع باعثش خود حکومت عربستان بود. آمده بود حکومت عربستان به یه سری اسلامگراهای مثل اخوان المسلمین، اونا که در مصر بودن، با جمال عبدالناصر سکولاری که راهنمای چپ میزد مشکل داشتن، اینا رو راه داده بود توی عربستان. اینا رو آورد عربستان و یه کارهایی رو بهشون داده بود، یه جاهایی رو بهشون، یه جاهایی بهشون قدرت داده بود. کجا؟ مثلا تو آموزش، مثلا تو مدرسه، تو سیستم آموزشی اینا رو مشغول کرده بود. این شد که دهه 80 میلادی، دهه 60 ما، توی دانشگاه‌های عربستان، توی جاهای سازمان‌های آموزشی عربستان، مدرسه‌ها، اسلامگرایی خیلی جون گرفت، رشد کرد. افکار آدم‌هایی مثل سید قطب، مثل حسن البنا، اینا که پایه‌گذار اخوان المسلمین هستن، افکار اینا جذب می‌کرد یه جوونایی رو. بعد این جوونایی که این افکار رو می‌گرفتن، یه سریشون پاشون برن افغانستان، دولت هم بعدش نمیومد، حکومت عربستان هم بعدش نمیومد که اینا بالاخره یه میل به جهادی دارن، برن همونجا تخلیه کنن، با کفار بجنگن، خیلی هم خوبه، خطر از اینجا هم دور میشه. اما بعد که به این مسجد الحرام حمله کردن و این قیام اینجا اتفاق افتاد، اینا نگرانی خورده زیاد شد. گفتن خب این جوانایی که میرن اونجا جهاد، اینا تعلیم دیده های همین مدارسن، همین دانشگاهن، جو خطرناکیه. مخصوصا که از اونور ایران هم انقلاب شده. ایران که انقلاب شد، عربستان از چند جهت نگران شد. هم بالاخره رقابت قبلیش با ایران بود، هم در ایران یک انقلاب شیعی اتفاق افتاده، تبلیغات شیعی، تبلیغات ایرانی، رهبری آیت الله خمینی. یعنی هم از ایران نگران شد، هم از اینکه یه اتفاقی مثل ایران در اینجا بخواد بیفته نگران شد. دیگه رفتن تو اونام دنبال کارهای تبلیغی و چاپخونه قرآن بزنن برای با زبونهای مختلف و از این صحبت‌ها و این نگرانی عربستان از ایران از همون موقع نه تنها روی سیاست‌های عربستان در قبال ایران اثر گذاشت، بلکه روی سیاست‌ها و روابط عربستان با بقیه کشورها هم تأثیر گذاشت. از جمله مثلا با عراق. حالا جلوتر می‌بینیم. پادشاهی خالد ولی خلاصه تمام شد. پادشاهی که خیلی نمیخواست درگیر بشه و خیلی درگیری زمانش زیاد بود، دورش تمام شد و نوبت رسید به پادشاه پنجم، ملک فهد. فهد هم طولانی پادشاه بود. از 82 تا 2005 رسما بود، ولی همه‌شو پادشاهی نکرد. خیلی‌هاشو مریض احوال بود و روی ویلچر بود. حالا روی ویلچر بود، نه که از روی ویلچر نشه پادشاهی کرد، ولی مریض بود. و فهد مورد عجیبیه توی پادشاه‌های عربستان، مورد عجیبیه به خاطر اینکه معمولا پادشاه‌ها رو میگه مثلا یا دنبال مدرن کردن بود یا نبود. فهد ولی دوره‌ای که ولیعهد بود خیلی مدرن و غربگرا و اینا. تو دوره پادشاهیش، اصلا تو دوره پادشاهی بیشتر سعی کرد هوای وهابی‌ها رو داشته باشه که داستان درست نکنن. حالا یا فهد تغییر کرد، یا موازنه در عربستان تغییر کرد، یا دنیا خیلی عوض شد. به احتمال خیلی زیاد هر سه تاش. دوره فهد دوره‌ای که نفت دوباره گرون شد، عربستان شد یکی از ثروتمندترین کشورهای دنیا. اونایی که عربستان رو مدرن و توسعه گرا و اینها می‌خواستن، خیلی امید داشتن که با شاه شدن فهد داستان سرعت بگیره، ولی بعد از اینکه به قدرت رسید، میگم دیدن چرخید بیشتر سمت محافظه‌کارها. نشونه‌ها و روایت‌هایی هست که نشون میده که ترسید از وهابی‌ها و از اسلامگراها، ترسید. میگفتش که توی عربستان همین فردا انتخابات بشه، یکی از اینا راحت میبره، اصلا از خونه نمیخواد بیاد بیرون زحمت تبلیغات بکشه، سخنرانی بکنه، اینا میبرن. جامعه ما یه همچین جامعه‌ایه. خود فهد هم اول پادشاهیش سخنرانی کرد، گفت من بر اساس شریعت حکومت میکنم، مسئولیت الهی رو دوشمه و واقعا هم دورش در حال همش اظهار مخلصی و ارادت و اینها به تندروهای مذهبی بود. یه طوری که ریاض که بود قشنگ مثل وهابی ساده بود از ترس اینها. یکی از نزدیکای فهد میگفتش که این اون دنیا دیگه جاش تو بهشت، نه چون یارش خوشگله، به خاطر اینکه جهنماشو دیگه این دنیا رفته همه رو از دست این وهابیا. منتها وهابیا میدونیم، افراطی ها کلا میدونیم هیچ مقدار باجی براشون کافی نیست. هرچی بری طرفشون اونا میرن اون طرفتر، چون
هویتشون در همین افراطی بودنه. تو عربستان هم همین بود. گفتم یکی مثل بن لادن تو همین فضاها رشد کرد، تو همین اتفاقها رشد کرد. اینا کسایی هم شدن که حالا افغانستان هم رفتن جنگیدن، بعد افغانستان داستان تموم شد، اینا همین القاعده و اینها رو درست کردن و حالا داستان اونا نمیخوایم اینجا تعریف کنیم، ولی اینا دست بردار نبودن. سالها دور از خانواده بود بن لادن، در سودان زندگی میکرد و اینها، ولی فعالیتاش اصلا تو این سالها کم نشد، زیاد هم شد. در همون افغانستان شروع کرد مراکز آموزشی ساختن و جوونا رو بیارن سمت جهاد و اونجا پول خرج بکنن و نتیجه همه این هزینه ها و تلاش ها و اینا آخرش شد 11 سپتامبر. البته نه که یه دفعه پرید به 11 سپتامبر، در تمام این مدت اینها فشار آوردن به پادشاه عربستان و به حکومت و اینا که آمریکایی‌ها رو از عربستان بنداز بیرون و اینا و ننداختن و آخرش خودشون شروع کردن به اقدام کردن تا جایی که از 19 هواپیماربای 11 سپتامبر 15 تاشون مال عربستان بودن. دوران فهد ولی اتفاقای دیگه هم داشت. جنگ ایران و عراق در دوره فهد بود، جنگ خلیج فارس هم در دوره فهد بود. جنگ ایران عراق که تموم شد، صدام رفت سمت کویت، پول و سلاح و اینا رو گرفته بود، دستش پر بود، مشکل جغرافیایی هم داشت که در جنگ با ایران نتونسته بود حل کنه، دسترسی به خلیج فارس مثل همیشه که مشکل عراق بوده و هست، رفت سراغ کویت، حمله کرد به کویت و خب عربستان ترسید. عربستان میدونست که هدف بعدیه. صدام آدم عجیبی هم بود، حاکم زمامدار عجیبی بود واقعا و عربستان رو نگران کرد. صدام عجیب با دستی پر از سلاح‌های جدید بحث بالا گرفت در عربستان بین بزرگان قبایل و حکومت و روحانیون و اینا که چه کار کنیم؟ ما که نمیتونیم و اینا بگیم آمریکا بیاد در عربستان پایگاه بزنه. این مناظره، این که بگیم آمریکا بیاد یا نه، از مناظره های داغ و مهمه. اینم باز داستانش رو تو پادکست اپیزود عربستان از درون پادکست تعریف کردیم، من اینجا تکرارش نمی‌کنم. تهش اینه که اینا روحانیون اجازه دادن، آمریکایی‌ها گفتن هر وقت شما بگین ما میایم، هر وقت هم که نخواستین ما میریم، ما دنبال پایگاه دائمی نیستیم. عربستان هم نهایتاً چراغ سبز رو داد. آمریکا اومد و با حضور آمریکا و همکاری تعدادی دیگه از کشورها نهایتاً صدام رو جلوش رو گرفتن و سرکوب شد و جنگ تمام شد و صدام برگشت به عراق و حالا دیگه ادامه داستان صدام. برای عربستان ولی ماجرا اینجا تمام نشد. گفتن این افراطی ها که کفار رو برای چی را دادیم بیان اینجا، از پس عراق ما خودمون برمی اومدیم، نیازی به آمریکا نبود، نیازی به آمریکایا نبود، زنای بی‌حجاب آمریکایی ما اینجا رانندگی میکنن. خیلی رو اعصابشون بود، میگفتن اینا ذهن زنای ما رو مسموم میکنن و بیراه هم نمیگفتن. در طول جنگ زنای عربستانی میگفتن که ما میخوایم تو این جنگ بریم کمک کنیم و نمیتونیم خودمون بریم مثلا خودمون رو به جایی برسونیم، کلی مرد باید الاف بشن بیا راننده ما بشن. از این راه سعی میکردن که بگیرن حقشون رو، که البته جواب حکومت بهش منفی بود. تظاهرات کردن، با حجاب کامل رفتن در ریاض رانندگی کردن، پلیس اومد گرفتشون، تعهد کتبی دادن. به جایی نرسید به یه معنی، ولی زنگ خطر جدی بود برای اینا که نشون میداد زیر جامعه عربستان داره اتفاقهایی میفته. جنگ بزرگ دیگه زمان فهد جنگ ایران و عراق بود. حالا داستان جنگ ایران و عراق رو نمیخوایم اینجا تعریف بکنیم، ولی اینم در زمان ولیعهدی فهد شروع شد. اولش عربستان گفت بی‌طرفم و اینا، ولی خب یه طرف ایرانی بود که ادعای رهبری جهان اسلام رو داشت. واقعا هم خیلی معلوم نبود که حکومت ایران چه جور بازیگری میخواد باشه در جهان. غیر منطقی و غیر قابل پیش بینی به نظر می رسید. مثلا همه جا رو میگفتن میخوام بگیریم. بعد اون طرف جنگ هم اینطوری نبود که بگی یک کشور معقول منطقی. اون طرف جنگ هم عراق صدامه که اونم همچی وضعش بهتر نیست از نظر منطقی بودن. ضمن اینکه رابطه خوبش با کمونیستا هم هست که اصلا به مذاق عربستان خوش نمیاد. نهایتاً ولی عربستان بین دو تا چیزی که ازش میترسه، یکی رو انتخاب میکنه و میره پشت عراق میسته، بیش از 20 میلیارد دلار کمک میکنه به عراق. رابطه ایران و عربستان همینطوری بد بود، خصمانه تر هم شد، بدتر هم شد. در مراسم حج یه درگیری خیلی بدی شد. یه مراسمی ایرانی ها شروع کرده بودن، آیت الله خمینی گفته بود که مراسم حج یک مراسم جدیدی هم داره که میگه جدید نیست و همیشه بوده و باید باشه و اینا، به این شعار بدین علیه مشرکین و کفار و اینا.
براءت از مشرکین، که در واقع یعنی که زائرایی که از ایران میرفتن به حج یه تعدادشون، نه همشون، یه تعدادشون جمع میشدن شعار میدادن علیه کشورهای دیگه، مراسم سیاسی عبادی براءت از مشرکین، و اینا رفتن و شعار دادن و خب پلیس عربستان اومد و درگیر شدن و اینا. طبق حالا آمار یه تعداد ایرانی کشته شدن، تا 200 تا ایرانی میگن کشته شدن. حالا دامنه ماجرا گسترده تر بود. من یادم توی مناظره‌های انتخابات 88 یه تیکه هایی ازش در اومد که ماجرا از اینم حالا پیچیده تر و اینا هم بوده. در همین عربستان رابطه ما الان چجوری است، رابطه آقای موسوی چجور بود؟ من نمیخوام بگم در دوره جناب آقای موسوی از گذرنامه و فرودگاه ایشون چی بردن اونجا و دستگیر شد و چه بساطی علیه کشور را افتاد. کاری به جزئیاتش ندارم. خلاصه اون داستانم شده یه اختلاف جدی وسط ماجرای جنگ بین ایران و عربستان. انقدر آتش اختلافات بالا گرفت، رهبر ایران سال بعدش گفت اختلاف ما با عربستان خیلی بالاتر از این حرف هست. انقدری که ما اگه روزی از صدام بگذریم، ما اگر مسئله قدس رو فراموش کنیم، اگه از جنایت‌های آمریکا بگذریم، از مسئله حجاز نخواهیم گذشت. اگر ما از مسئله قدس بگذریم، اگر ما از صدام بگذریم، اگر ما از همه کسانی که به ما بدی کردن بگذریم، نمیتونیم مسئله حجاز بگذریم. اونطوری که به نظر میاد مسئله خیلی گنده تر از اینه. مسئله شون اینه که اصلا حکومت این خاندان سعود بر اون سرزمین رو نمیپذیره انگار حکومت ایران، یا حداقل نفر اول حکومت ایران، و باهاش مشکل داره. چون ما الان فکر میکنیم دیگه برای ایران مثلا مهمترین مسئله آمریکاست، دیگه از اون مهمتر مسئله قدسه، یا اون موقعی که دیگه با عراق داره میجنگه مسئله عراق. ولی میگیم نه، ما از همه اینا بگذریم، خلاصه از اون نمیگذریم. بگذریم، ما از همه میگذریم، چون باید ادامه بدیم داستانمون. فهدی که گفتیم در زمان پادشاهی خالد نقش اجرایی مهمی داشت و برنامه توسعه جلو برده بود و شورای همکاری خلیج فارس درست کرده بود، و که در واقع اونم یه شورای بود علیه تهدید ایران. در عربستان هم کارهای مهمی کرد، داخلی هم کارهای مهمی کرد. یه قانون اساسی تصویب کرد و مجلس ملی کشوری درست کرد و یه جور شورای مشورتی دیگه، از اون مجلسایی که اوائل که میخواد یک چیزی شبیه دموکراسی یه جایی بیاد، که دیدیم مثلا چه قرنی اتفاق میفته برای هر کشوری، به عنوان مجلس مشورتی از اینا درست کرد. و دوره پادشاهیش هم که گفتیم با بیماری پشت سر گذاشت، 95 سکته مغزی کرد و فلج شد و عملاً از امور تا حد زیادی دور بود. کارا رو کی میکرد؟ ولیعهدش ملک عبدالله، حالا بعداً ملک عبدالله، اون موقع شاهزاده عبدالله. همونطوری که فهد زمان ولیعهدی بیشتر کارا رو کرده بود، پادشاهی خودش هم یه بخشش اینطوری شد که کارا دست ولیعهدش بود. دوباره یادآوری کنم که اینا هنوز پسرای عبدالعزیزن، پسرهای ملک سعودن، پسرهای بنیانگذار عربستان سعودی هستن. تا پادشاه ششم رسیدیم. ششم ملک عبدالله از 2005 تا 2015. ایشون هم از اونایی بود که در دستور کارش مدرن کردن عربستان بود. خیلی آموزش براش مهم بود، دانشجو بفرستن این ور اونور درس بخونن، رابطه با آمریکا بهتر بشه. با حمایت آمریکا عربستان تو اون دوره رفت پیوست به سازمان تجارت جهانی. الان حالا این اصلا برای خیلی مهم نیست، اون موقع خیلی مهم بود. بحث داغ در ایران این بود که آیا ایران باید بره یا نره. اینا که مثل خیلی چیزای دیگه انقدر بحث شد که اصلا تموم شد، اصلا از موضوعیت افتاد داستان. ثروت عربستان روز به روز بیشتر شد. دانشگاه تأسیس کردن، رشته‌های جدید درست کردن. بعد از دوره فیصل اینطوری پروژه مدرنیزاسیون در عربستان با مومنتوم زیاد انجام نشده بود. زمان ملک عبدالله دوباره شروع شد. وزیر زن بیاد توی کابینه و عربستان چرا اقتصادش تک محصولیه، کارخونه باید درست کنن، صنعت باید رونق بگیره، از این جور چیزا که طبعاً ناراضی درست میکنه. ناراضیش کیه؟ همون ناراضی‌های همیشگی در عربستان، از جمله وهابی‌ها، که حالا البته ملک عبدالله خیلی بهشون میدونی نمیداد. بود تا ملک عبدالله مرد. برادرش ملک سلمان جاشو گرفت. ملک سلمان پادشاه هفتم عربستان، آخرین پادشاهه که پسر ملک عبدالعزیزه. ایشون هم بود
البته حالا ایشون هم الان میدونیم دیگه هنوز هست در قدرت در واقع، ولی کار در واقع دست محمد بن سلمانه، دست پسرش. اون مدتی هم که بود قبل از اینکه پسرش بیاد، کارهایی که کرد ملک سلمان بیشتر خراب کردن کارهای ملک عبدالله بود. خیلی از نهادهایی رو که عبدالله ایجاد کرده بود منحلش کرد. 2 تا نهاد خودش درست کرد، شورای امور سیاسی و امنیتی و شورای امور اقتصادی و توسعه، و آورد اینا رو توی کابینه و منتها قبل از اینکه خیلی جلوتر ببره برنامه‌هاش رو یا در واقع عقب‌تر ببره سیستم رو، رفت کنار و پسرش اومد ولیعهد شد و از اینجا عربستان وارد یک دوره تحول بزرگ شد توی خود بدنه قدرت و خانواده سعودی و بعدم توی امورات داخلی عربستان. از همون 2017 بن سلمان، محمد ابن سلمان، عملا قدرت دستش شاه نیست، ولیعهده. ولی همونطور که دیدیم چیز عجیبی نیست در عربستان که ولیعهد همه کاره باشه. با یه زلزله سیاسی اومد، شاهزاده های دیگر رو گرفتن و اموالشون رو مصادره کردن و بعد به یمن حمله کردن. وزیر دفاع بود اون موقعی که به یمن حمله کردن. ماجراهای عجیب کشتن عدنان قاشقچی و اینا همه به پای ایشونه. Did you order the murder of Jamal Khashoggi? بلا شك لا. Absolutely not. This was a heinous crime. But I take full responsibility as a leader in Saudi Arabia. کسی نمیگه مثلا ملک سلمان این کارها رو کرد. قدرت همه کاره عربستان محمد بن سلمانه. نخست وزیر رئیس اون 2 تا شوراست. آدمی که خودش تو دانشگاه ملک سعود ریاض حقوق خونده. در مسائل اسلامی اصطلاحاً میانه روتره. یعنی چی؟ یعنی مثلا کمیته امر به معروف و نهی از منکر رو جلوی کارشو گرفته که مثلا اینا مردمو نگیرن. از یه چیزای شبیه این شروع میشه تا دیگه همین کنسرت‌ها و فستیوالا و حق رانندگی برای زنها و از اونجور چیزا. وارد جزئیاتش نمیخوام بشم بخاطر اینکه خیلی بحث داره. منتها تصویر کلیش اینه که رسانه‌ها بگن که ایشون آمده که اصلاحات اجتماعی بکنه و جامعه رو باز کنه و حتی در مورد وهابیت بگه حکومت سعودی مجبور نیست فقط تفسیر وهابی از اسلام رو اجرا بکنه، که اینا هم باز هم راستاست سیگنالایی که داره میده. سرمایه گذاری عظیمی اصلا در ریبرندینگ عربستان، در برندینگ خودش، با زاکربرگ جلسه بره و سفر به سیلیکون ولی و سرمایه گذاری سنگین توی تکنولوژی و از این پروژه های فضایی و آینده ها، پروژه های چی میگن؟ فیوچریستیک، پروژه هایی که آینده چه شکلی میشه و از این چیزهایی که مثل فیلم های علمی تخیلی و بعضیاش بیشتر تبلیغاتی برندسازیه، بعضیاش هم پروژه های اجرایی عملیه واقعا. منتها همه اینها در جامعه‌ای که قدمهاش به سمت توسعه همیشه لرزان بوده. همیشه نگرانی هست که برگرده. همیشه نگرانی هست که واکنش نشون بدن. بعضیا میگن همین که پروژه توسعه رو در یه جامعه‌ای باید با سرکوب سیاسی جلو ببری اونطوری که در عربستان جلو میره، یعنی در دوامش، در پایدار بودنش تردیدهای جدی هست. حالا آخر ویدیو یه خورده به اینم برمیگردیم. یه مرور کلی کردیم پادشاهی عربستان رو. پادشاهی که 100 سالش هنوز نشده، تو این مدت 7 تا پادشاه داشته، بنیانگذارش و 6 تا از پسراش. یه مرور کلی که اینا رو کردیم. قدیمی‌ها رو یکم بیشتر، جدیدترا رو یه خورده گذراتر. ما بیشتر کارمون با تاریخ اینجا دیگه. حالا میخوایم ببینیم که توی این نزدیک 1 قرن درباره یه سری از موضوعاتی که موضوعات مهمتریه برای ما، عربستان چه تغییراتی کرده. دونه دونه اینا رو دیدیم. بیایم روند رو ببینیم. حالا مثلا هی درباره وهابیا گفتیم رابطه حکومت با وهابیا اینطوره یا اونطوره. رابطه با ایران رو میخوایم ببینیم. مسئله فلسطین رو میخوایم ببینیم. رابطه با آمریکا رو میخوایم ببینیم. یه مرور کلی هم میخوایم این روند اینها رو بکنیم، ببینیم که چطوری بوده. رابطه با وهابیا گفتیم خیلی چیزا رو در عربستان همین رابطه تعیین کرده دیگه. وهابیا بودن که کمک کردن آل سعود برای بار اول قدرت بگیره. اوائل کمک دست عبدالعزیز بودن، ولی خب نمیتونستن حضور غربی‌ها رو، ارتباط با غربی‌ها رو قبول کنن. غربی کافره، رابطه با کافر حرامه. اینا زاویه پیدا کردن با عبدالعزیز و بعد با پادشاه‌های دیگه. وهابی‌ها یا کلی‌تر بگیم محافظه‌کارای عربستان، اینا شدن کنترلگر حکومت. هی هشدار بدن که زیاد دارین غربی میشین، زیاد دارین با کافرها میپلکین.
هی پادشاهی سعی میکنه که به اینا باج بده، پول بده، یا یه وقتایی یه جاهایی رو بده دست اینا، بعد همون جاهایی رو که بده دست اینا ازش گرفتاری در میاد. مثلا سیستم‌های آموزشی و مثلا یه سری وزارتخونه آموزش و اینا رو بهشون میده، بعد یه جای دیگه این باعث مشکل میشه. یه جاهایی هم نجلشون وای میسن. حالا دیدیم پادشاه به پادشاه داستان فرق داره، بعضیا بیشتر وای میسن، بعضیا کمتر وای میسن. به خود پادشاه ربط داره، به اوضاع جهانی و منطقه‌ای هم ربط داره. خود پادشاه ها هم البته میگم بعضیاشون یه دلی به دل وهابی‌ها لابد میدن، یه جاهای ازشون استفاده میکنن، مثل زمان جنگ در افغانستان، یه جهاد و مقاومت در افغانستان. یه جاهایی هم سرکوبشون میکنن، مثل اون موقعی که اسامه بن لادن رو تبعیدش کردن. هرچی پادشاهی که اومده از این تندروهای مذهبی دورتر بوده، کشور رو بیشتر مدرن میکرده. مثل فیصل، مثل فهد زمان ولیعهدیش، ساخت و ساز و شهرسازی و رادیو بیار و تلویزیون بیار و رانندگی زنا رو مثلا آزاد بکن و قانون اساسی و مجلس و از این حرف. هرچی به وهابیان نزدیکتر شده جلوی مدرن شدن رو گرفته. خیلی از کارهای پادشاههای قبلی رو متوقف کرده، مثل فهد در دوره‌ای از بخشی از دوره پادشاهیش. کلاً در نظامی که خیلی چیزا دست یک نفر، بستگی به یک نفر داره، این خب چیز عجیبی نیست که مقدار زیادی از نیروها و منابع هم ممکنه که اینطوری هرز بره. ضمن این که اون جایی که به اینا مثلا یه باجی میدن، یهو ممکنه مشکل بزرگتری درست کنه. گفتم مثلا گرفتاری درست میکنه وقتی آموزش و وزارت آموزش رو میدن دست یه وزیری با روی کرده وهابی. این مشکل بزرگی که درست میکنه اینه که جامعه، نسل جدید با تربیت وهابی رشد میکنه و نتیجهش میتونه این باشه که جامعه در مقابل تغییر و مدرن شدن یک مقاومت شدیدی توش پیدا بشه. اینی که خلاصه روند رابطه حکومت با وهابی‌ها اینطور نیست که بگیم یه روند خطی رفته به این سمت و حالا از این به بعد هم اینطوری خواهد رفت. واقعا مشخص نیست در آینده چطوری بشه. موضوع دیگری که میشه روندش رو تو این 7-8 دهه نگاه کرد در عربستان، مسئله فلسطین. این که ما فکر کنیم که مثلا به جز ایران همه کشورهای مسلمان با اسرائیل اوکی بودن همیشه و اینا، این خب قطعا غلطه. یعنی ممکنه امروز روندها به این سمت باشه، ولی داستان قطعا همیشه اینطوری نبوده. همین عربستانی که 100 ساله با آمریکا بسته اصطلاحاً، یکی از بحثای دائمی پادشاهش با آمریکا همیشه سر اسرائیل بوده. عربستان هیچ وقت حکومت اسرائیل رو نپذیرفته. حالا به عنوان یک حکومت عملگرا در این 7 دهه از مرحله انکار اسرائیل رسیده به مرحله این که راه حل دو کشوری و دو دولتی و از این صحبت. ولی به عنوان کشوری که ادعای بزرگی کشورهای عرب و مسلمان و اینا رو داره، حتی اگرم میخواسته نمیتونسته با این وضعیت اشغالگری و بیمرزی که اسرائیل داره بپذیرتش. رابطه پیچیده‌ایه توی این، مخصوصا در سالهای اخیر اگه بخوایم توضیح بدیم، قشنگ به قول جوونا سیچویشنشیپه، کامپلیکیتده، یک رابطه پیچیده‌ای که واقعا توضیحش نمیشه داد. عربستان از اول، از همون 1947 قطعنامه 1948 رو رأی منفی داده، نپذیرفته موجودیت اسرائیل رو. ولی خب روند عادی سازی عملاً شروع شده. روند عادی سازی رابطه عربستان و اسرائیل و تا قبل از 7 اکتبر و طوفان الاقصی خیلی هم نزدیک به نظر می رسید. هنوز هم البته همینطوره، یعنی مومنتومش هست که وقتی که شرایطی خورده ای آرام بشه برگرده دوباره اون موضوع روی میز. همه انگیزه ها همونیه که قبلا بود. اگر شدیدتر نشده باشه دوباره بیشتر تحلیلگرا میگن که ادامه پیدا خواهد کرد، به خاطر اینکه هر دو منافع استراتژیکشون در اینه که این عادی سازی بشه و کشورهایی هم هستن که طبق منافع استراتژیکشون سیاستاشون رو تنظیم میکنن و میشه انتظار داشت که از همون درهای پشتی و مذاکرات مخفی و واسطه و اینها روابط غیر رسمی برقرار بشه. با این حواس جمعی، یعنی با در نظر گرفتن این نکته که این یه جور دور زدن مسئله فلسطین دیگه، این حل کردن اصطلاحاً مسئله فلسطین بدون حل کردن مسئله فلسطین، که در واقع هم 7 اکتبر در واکنش به یه همچین حرکتایی بود. خلاصه پیچیدگی دربارش زیاده، ولی برای عربستانی که از اول اصلا از قبل از خروج انگلیس با آمریکا بسته بود و همه این مدت هم رابطه‌اش رو حفظ کرده، قابل پیش بینیه که اگر هم آمریکا بخواد از منطقه بره اونطوری که برنامه‌اش بود
و اسرائیل رو تجهیز کنه به عنوان نماینده منافع خودش در منطقه، عربستان نهایتاً باهاش کنار بیاد. این قابل پیش بینیه و در ادامه همون رابطه‌ای که از نزدیک یک قرن پیش با آمریکا دوستانه بوده. آمریکایی که در جنگ جهانی دوم در عربستان پایگاه زد، در جنگ خلیج فارس پایگاه زد، در مقابل تهدید صدام در مقابل شوروی در جنگ سرد همراه بود با عربستان. در افغانستان دوتایی اومدن کنار هم، دوشا دوش هم پول خرج کردن. عربستان برای اینکه جلوی کمونیستا بایسته به کشورهای زیادی کمک مالی کرد که به نفع آمریکا بود، در پازل آمریکا بود. حتی بعد از 11 سپتامبر که اصل قصه تقصیر اسامه بن لادن و عربستانی و اینا بود، باز رابطه تیره نشد. همکاری کردن در اون جنگ علیه ترور، اصطلاحاً هم همکاری کردن و الان هم همچنان رابطه خوبیه. هیچ وقت رابطه تیره و تاری نشده. یه بحثایی مثل اسرائیل و فلسطین و اینها بوده، ولی رابطه عربستان و آمریکا رابطه خوبی بوده. رابطه پیچیده تر شاید رابطه ایران و عربستانه، جایی که رقابت ژئوپلیتیک هست، مسئله دینی هست، رقابت منطقه‌ای هست. قبل از انقلاب عربستان میخواست جای ایران رو بگیره در منطقه، یا قدرتی همتراز ایران بشه در منطقه، یا گروهی در آمریکا / انگلیس بریتانیا میخواستن که عربستان قدرتی همتراز ایران بشه در منطقه، که نشد و دوم بود همیشه. بعد از انقلاب عربستان یک ترس دائمی از ایران پیدا کرد، هم از اینکه سرنوشتش مثل ایران بشه با یک انقلاب شیعی یا یک انقلاب ایدئولوژیک، هم ترس از حکومت شیعی که مدعی رهبری همه مسلمان هاست پیدا کرد. در نگاه خیلی از محافظه‌کارای عربستان اصلا شیعه مسلمون هم نیست، بلکه کافر از کافر بدتره. خیلی رابطه که پتانسیل مشکل خیلی زیاد داره و از اون چیزایی هم، از اون نگرانی‌هایی هم بود که عربستان رو بیشتر برد در بغل آمریکا و سمت اینکه با کشورهای عربی سنی دیگه بیشتر بچسبن به هم دیگه و هر جا رد پایی از ایران پیدا بشه حساس بشه، چه بین شیعه های شرق عربستان، چه مثلا در بحرین، چه در یمن. یک جایی که مثلا نتیجه این رو میشه دید، خریدهای نظامی فوق‌العاده سنگینی که عربستان میکنه، از جمله به عنوان مقابله با تهدید ایران. حالا رابطه همیشه بد نبوده. بعد از انقلاب یه دوره‌هایی هم بوده که روابط خوب بوده، یا اگه تنشی بوده زود حل شده. یه دوره‌هایی از زمان هاشمی یا زمان خاتمی، زمان مثلا ملک عبدالله اینطوری بوده، ولی تنش همیشه در کمین این رابطه هست. یه جایی هم که تنش میزنه بیرون، مسئله حجاج و زیارت و ایناست، خودش چند بار بحران خیز شده، چه قبل از انقلاب زائر بگیرن بکشن چی بشه، چه بعد از انقلاب مسئله حجاج. بعدم حالا دیگه اتفاقات جدید رو یادمونه دیگه، سفارت عربستان رو بگیرن، اونا یک روحانی شیعی رو اعدام بکنن، در یمن جنگ غیر مستقیم بشه، اوج اشتعال، حمله‌ای که به آرامکو بشه، تنش زیاد شد. بعدم حالا رفتن به سمت کاهش تنش، از جمله چون که عربستان داره وارد فازی میشه که تنش براش خوب نیست، نیاز به ثبات داره در منطقه و لازم داره که تنش‌ها رو کم کنه. به همون دلیلی که با اسرائیل تنش‌ها رو کم میکنه و به سمت عادی سازی میره، شاید لازم داره که با ایران هم پرتنش نباشه رابطش حداقل. حالا باید دید رابطه به کجا میرسه، منتها رابطه‌ای که مستعد تنش هست. ما برنامه‌مون نیست که خیلی توی اتفاقات روز و اینها بیایم، به خاطر اینکه می‌خواستیم دیگه داستان عربستان رو که تا اینجا آوردیم ولش نکنیم، ادامهش دادیم تا اینجا. مرور کوتاهی کردیم بر عربستان بعد از جنگ جهانی دوم. وارد این دوره اصلاحات اصطلاحاً بن سلمانی خیلی نشدیم، خودش داستانیه، داستان پرتناقضیه و داستانیه که هنوز داره ادامه داره، تاریخ نیست، روزنامه‌نگاریه و باید دید که به کجا میرسه. دیدیم تو این تقریباً 8 دهه بعد از جنگ جهانی دوم 7 تا پادشاه اومدن در عربستان، تقریباً همه توسعه گرا، 100% اوکی با US. و برای ما که ذهنمون همیشه میره دنبال مقایسه، مخصوصا دیگه وقتی پای عربستان وسط باشه حتما با ایران مقایسه میکنیم، اینجا بهانه‌های خوبی برای نرمش‌های ذهنی هست و برای مقایسه‌های جالب هست. در این 100 سال گذشته ایران 4 تا زمامدار داشته که 2 تاشون توسعه گرا بودن، ولی ما وضع جامعه ایران رو داریم میبینیم که چقدر خودش رو تشنه توسعه نشون میده. این نکته هست، تفاوت هست، تفاوت‌های جالب و مهم و روشنگری هست بین ایران و عرب و تعیین کننده‌ای هست بین ایران و عربستان.
حالا هر دو جامعه گروه‌های محافظه‌کار داره، گروه‌های پیشرو داره، نهایتاً هم حرکت هر ملتی رو برآیندی از همین نیروها تعیین خواهد کرد. اینکه در هر کدوم وزن اقلیت چقدره، وزن نسبی نیروهای محافظه‌کار توی تصمیم گیری‌ها چه اندازه است، اینا دیگه سوال‌هاییه که فکر کردن بهش هم به نظرم شناخت ما رو از همسایه قدیمی و مهممون زیاد میکنه و هم از خودمون زیاد میکنه. و این حرف همونقدر که درباره تاریخ عربستان، درباره آینده عربستان هم هست. اینکه سرنوشت این اصلاحات و تغییرات در عربستان چی میشه، چیزی که در آینده مشخص خواهد شد. اینکه آیا جامعه عربستان همراهی میکنه یا نه، این رو در آینده باید دید. همیشه وقتی صحبت توسعه یک کشوری میشه، این یه سوالی که مطرح میشه اینه که آیا جامعه همراهی میکنه یا نه. و این یه چیزیه که برای ما ممکنه درکش خیلی ساده نباشه الان، به خاطر اینکه جامعه ایران خودش رو تشنه توسعه داره نشون میده. در عربستان ولی این نگرانی هست برای کسایی که دوست دارن توسعه عربستان رو ببینن. این نگرانی هست که این جامعه ممکنه فنرش در بره و بیفته روی یک ریل دیگری، چندان که اتفاقی شبیه این نزدیک به نیم قرن پیش برای ایران افتاد. درباره عربستان و بقیه کشورهای منطقه قبلا ویدیو ساختیم، این ویدیوها رو ببینید، بازم صحبت میکنیم. مرسی.